أداء شكرك بكرمك، واحفظني فيه بحفظك وسترك يا أبصر الناظرين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. نجف أشرف أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة والسلام. آستان جواري عنبنا ينتنقه ممحذر عن السلام على زبد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید انشاءالله طاعات و عبادات کن خدا درگاهی قبول حق قرار سون صدوقتوک انشاءالله. عزیزان کن جغ منوال دعای روزهای ماه مبارک رمضان جغ رمضان جابنی دعا کن ینتی محضر مختصر ترجمه و شرح بنیت بین حقیر ناچیزیست دیرینش بیرسی دعا با ینتی محضر یانو تلاوت باسو که معصوم علیه الصلاة والسلام مبارک یا ستان الهی نشکتنا خدا ای درگاهی هم دیتوز بس دعا مولد پارچ بیود فقرش بیود دی دعا پیان پهلا معصوم علیه الصلاة والسلام از مولت اللهم قونی فیه علا اقامت امرک. خدایا یری اوامر کن للبیک زره یرز مل باید بکسلونی که عمل باید فرز نیک حق بیانو بیرز طاقت شزده بس قدرت شزده بس یا الله. و اذقنی فیه حلاوت ذکرک. خدایا دی ماه مبارک رمضان یانو یری ذکر فرز یری طاعت و بندگی فرز ده حلاوت پنا میఠاس پنا جیم پو خدایا نشکن پلا چوت معرفت سوسه ششو یا الله. سمرسي بارتيانوك معصوم إزمولي وأوضعني فيه لأداء شكرك بكرمك. خدا يري لطف كرمك يري محبتك دي نعمت كن يري شزده بس بيوت بنعمت كن شكر بأداء بيوت بتوفيق شزده. واحفظني فيه بحفظك وسترك. ودي رمضان الزانو جبير فقره معصوم اسمولت خدایا نشتون سجوك گناهم معصیت میکنندن مایوت بیانن حفظ بسیارش چون سجوك یا ابصار الناظرین. در رن انشاءالله نت مختصر شرح چگین تنگین چنونی محضرن بیان باشه که اول خداوند متعالی کنه معصوم استالس و نتان التافس که دیوتو غلطول زنه رمضان الدولة بنا بالخصوص دي مهماني الزيانو دسترخان رحمتك دوكس ديو تول. اللهم قوني فيه على إقامة أمرك. خدایا پروردگارا دل زول بنا و دی روزگار پر نی زندگیانو عبادت بفرست یرز مل باید پی یرز امر باید پی یرز امر باید پی اوامر کنی لبیک زر عمل باید پی فرست ده عمل پی فرست نیک حق بالا طاقت شزده بس نیک حق بیانو طاقت و پاور و قدرت شزده بس. عزیزان کن صرف جسمی قدرت دیگه انسان لروحی قدرتی ضرورت چه عبادت بفرست خدای لبیک زرفیت روزا بفرست معرفت الهی حاصل چه فرست لمحه لمحه تدبر بفرست خدای خلقتی هنو روحانی طاقت روشن جسمانی طاقت دیگه انسان تم نتم یود قدرت جسمانی بی نهایت من کیموید لکن روحانی قدرت من مت فيق بيت نوافل مستحبي فيق باغام يومي دعاء زر باغام يومي رمضان ين قرآن زيادة تلاوت بانگاله جون گاما قدرت روحانی چی خدا ازنان ایران شزده شارگوش اسیم تا نال ایرز تزدش نارگ روایات کنیانوک نال ایری مولا سید المظلومین امیر المؤمنین علیه افضل الصلاة والسلام احادیث کنیان نظر بس امیر المؤمنین والیان چی مولک توز نال ایرز کان علی بن ابی طالب عليه أفضل الصلاة والسلام يصلي في كل ليلة 1000 ركعة. كان لعلي عليه أفضل الصلاة والسلام 500 نخلة يصلي تحت كل واحد منهم 5 ركعتان.
امیر المؤمنین باری حدیثی مول بچد علی ابن ابی طالب بشر من مینا نه ایران تو انسان من مینا لكن ده قوه روحانی په خدای کنه تعالی خداس عنایت بس مرحمت بس مولاش از ده بس یوت بینن تن ره 1000 رکعت فقه امیر المؤمنین فرض 5 نخل یوت کن خرمای چغما غبگه یوت بین دل چغما ره یو غرکت نیز تن امیر المؤمنین فقه 1000 رکعت فقه و دیونا نیم شام تن غریب بیوه یتیم استقوی که خرجی خوراک کرده دیون گاما توفیق خداست قدرت پتاهم سمنگان ایران باین چشمه بس دی قدرت په خدا اکنه طلب بارگوش هستین دی رمضان تنونیانو دی رمضان دعا به وقت کنی که خدایا یری اوامر لا یری معرفت حاصل شه فرض یری مول بیاد به آردرس کنی لبیک زیر عمل با نیک حقا و قدرت شزده بس قدرت یوت من انسان لچا باید حضرت امیر علیه السلام ارتوس روحانی قدرت صرف جسمی دیگه امیر المؤمنین کنا سوال بد وقت قلعه خیبر از گو که 44 نفر فوجی سپاهی قدرت یود کنیمیس کل بمانین منا امیر المؤمنین از کری مبارک فی اخلاقی که 40 فرسخ تغریق الله دستاغو فانستانس سوال باشد یا امیر المؤمنین کیف فعلت چی بسیرت دیگو فانستانس مولاي في أقص جوابي أمولت فعلت بقدرة روحانية لم يكن قدرة جسمانية ديس گونغس 40 فرسخ تارين لتنس روحاني قدرت جنان خدای منان شازدسو دي قدرت پرگوشين عبادتي فرس بندگی فرس ناني را حاصل شاید لت دعای کمیل امیر المؤمنین اس چی مولدی قونی بخدمتك جوارحی پروردگار یعنی خدمت به فرض نی جوارح کل قدرت جسمانی و قدرت روحانی دو مثلا زیاده ضرورت ہوتا قدرت روحانی شزده بسن جوان اونگا نیرفتوز نگا جوان یران جوان کبھی کبھی نگتن فیق با نگلت فیق رکت کچک با نگتن خسته چد نگلت لیکن شمی 70-80 سال چکنی اپوچی 70 رکعت 100 رکعت 50 رکعت فیق بده نل مگل با خسته منم اچھا دیو قدرت روحانی این خدا شده بس تن لنگ سے دکھ سے چیمی میغرا کرپوشون سے یوت پیوت پینگتی علماء کن مجتهدین کن زهاد کن عباد خدا درگاه یا آه فریاد بن مناجات بن لیکن نتا گنتا چک تقا برداشت اومد قدرت اومد دیو این قدرت روحانی که نتا سال برگوش اسی دی رمضان ایامونی خدا نتا شده سوشید بس پہلا پارٹ پو اللهم قونی فیه علی اقامت امرک یعنی اوامر للبیک زیر اللہ سن انجام تاما اطاعت با بندگی با نا قدرت تم یا اللہ یعنی قدرت تم سے میں نے کہا چاہوں نیس و اذقنی فیه حلاوت ذکرک خدایا دل زیانو یعنی ذکر پوے لذت پو ناشست درست لذت پو ناششک یعنی ذکر پوے وقتی دعا زر بنا وقتی مناجات بنا وقتی خدا زر بنا لذت پنگاشش کبھی کبھی نتس فیق بک بوچ چیگیوت پتولا مجبوری این متوشک و دیو لذت مت پایی و دیو فیق پو نتس زر شاید فیق پو خدای امر پو نتس لپک زر بس لیکن حقیقی فیق میں عالی ترین درجه کمالی که یوت پی فیق پو میں فیق او دی فیق پو این کہ امام زین العابدین علیہ افضل الصلاة والسلام باریانو صحابی امام صحابی نزملت با كان عليه السلام قبل ساعة إلى الصلاة يحضر نفسه يجهز نفسه للصلاة امامی في أقبو غنطة يتنسك غنطة تھل يتنسك سجادہ و تین سے تسبیح لقبے کا کھورے انگار چچی کے انتظار یہاں یوت پتوغلا سجادے کا جک سے لفیاغ تیمی انتظار بین کہ نم لبچین نم نری خدا نسپرتا چین الحمدللہ رب العالمین مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين ودي عبارة الناس فيها ينظر ناري پروردگار پننگارم چی بس نم سپراتان چی انظر امام رینگ ست جو این لذت عبادت
جوان نگرست. اگر ابو حمزه سومالی، اگر جامعه کبیره، اگر دعای کمیل، اگر زیارت عاشورا زیر لذت نگم بزرگتا قلب من سرچسبه جلدی سون زر بسرچه. بس دوسرا پارٹ پہ انگت خدای کنه تلد مناجات لذت بشسته باشه. مناجات لذت پنا معرفت حقیقی چالنا وقتی امیر المؤمنین لجنگ یا دفق پنا مبارک قدم پلا امام حسن فی اقبا سوال بد آغا مبارک قدم کنه داو نچس چی بس فین لوگ امام ازرمو یون چسی امام حسن مجتبى في أقبض مولد انتظروا وقت الصلاة حتى يصلي والدي ني بابا فيق بچو فيق بس الله أكبر زربنا ني بابا كري خدا پنن يمبو دينارك مصروف ومشغول شاديان جمعي بطلوش اسمن دتنا دداو فينش وواقعا أمير المؤمنين فيق بس دداو فينس حضرت لمتوجه مسو يو إن لذت عمق معرفت إنسان لخدا شزده بعد एक मामूली मिसाल सीता है ایرانیانو امام رضا علیه افضل الصلاة والسلام یا استان زیارت نصیب چکنون لفتخفیو و مشکنون لانشاءالله تلد نتس دی ایام ندی مبارک ماه رمضان یانو نصیب سون شک زره امام رضا آستان یا مسجد چیگیت گوهرشاد و دی گوهرشاد خاتون بادشاه چیگی بوین تمنا يد بين من زيادة أمير إمام رضا عليه الصلاة والسلام حرمش هلا مسجد جرسك بيد گوهرشاد خاتون ماشاءالله سكوت خراسان لسكوت ده مسجد گوهرشاد در بجاگا ورسيك بفرس ومال لازم كان سر جنب بس دم سكوس ده خاتون إيمان بولتوس نقاب نحجاب يندو بيت پردون پنا محرم لتون چوك بمد با ده خاتون پس ده لازم كان مستري كل گم ماز دم سے نظر اللو دبل پیمنٹ دبل ریٹ تنت ينتز اگر جاغي بينه ينتز 1000 روپيه للمدنه قد 2000 روپيه ريتانت لكن شرط شيء ينتز دي مسجد پر شروع بدون لازم باتانا ينتز وضو بس اسكت چيك ران سوسوي بنا اسپرات انتنا گالی گلوش بتا چنگیس محبت کا لازم بچا سوم تو نا کبھی کبھی ينتز دي انو بونبوتو شتاتو سامانس के حیوان کلت کھوت ينتز دي کن که سامان کله کلتان و دی حیوانات کن لعزیت مباشی دون مردم شی کنه گا جگه چی که زی چیزاتونی ضرورت چنه دون تانشی چو تانشی آرام نگم بکنشی و دی چوک دی مسجد پرسیک پا شروع بس گوهرشاد جغ جغ کرم فتاس کرد پک پا و دی جگه کله بنا و دی انو لزبا یود پی جوان چی یود پا شلوم یونس گوهرشاد دون نقاب کو ہٹائی سون سے نور بنا دی جوان پا لمحه چی گوهرشاد دوم بتون بی نهایت خوبصورت ینگان سیرت پاید پی خاتون چی دی گوهرشاد محبت پا جوان اسمیه داخل سون زنز مجال مسون چطومی مجال مسون بیمار سون سنبت رندوکس ملکه این شاهزاده این نا کلی این خواستگاری چامن سنبت بیمار سون بیمار چانه لسی که ملک جامع کایک سون ده کلی زیزی و پریشان سون دی حالتی که لوز نگی بوساو یا دنیاتی که لوز پامت چیشانا سون زیر گوهرشاد خاتونی شتیا یونس لی خاتون دیتوس قلسک سون دیتوس کهانیک سون سو گوهرشاد ایماندار خاتون چی گفتیم ده کلی زیزی و ازش یارش جلدی اون سنا دیس پراو چی امتانس دی مومن مسئله و متس حل بچاوت بیم گوهرشاد قرآن یونس ده کلی اسک از گوه که یونس خوش سون که کلی معشوق کنه توک زره گوهرشاد ازده شرط نیزیوت دی شرط نیز پو قبول بنا کران رای مطلب کنه گوش پیوت پی حاجت پی گلب چاسی دی شرط پہلا جو این نتر سکس سیوت پیوت پی دی سوما تازه ساز مسجد پیانو جغمه جبچو اعتقاف دوک سے خدا ادرگاه یا اللہ زره تنفیق بین دعا بین مناجات بین دوک پر گوشاسی جغمه جبچو ارگبنا دوسرا شرط پدیو نبخستون بسیو نزنگلی می کنه شوهری کنه طلاق لنت اجازه لنت ده کنه ایران هم بخستون ده درس عبرت یوتی داستان پنگیرن چنون دقت باز جوان پوزش یران نیم عشوق نا عاشق
40 साल इबादत बारगुज़ार यानी फर्ज का मस्जिद या तो पता ही है कबूल बस जवान मस्जिद वहशाद आया पहला जब मरचू खुदाया गोहरशाद खुदाया गोहरशाद दूसरा जब मरचू खुदा हज़रत गोहरशाद हज़रत या अल्लाह हज़रत गोहरशाद सुमेर से जब मरचू हम खुदा हम गोहरशाद या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह वीर से जब मरचू ले बना सिर्फ खुदा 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 मैंने तो जवान पर ज़रबत 40 दिन गांग में तैयार सों एक दिन लुसे गोहरशाद खातून नौकर चिकलेब जवान शितिया ले जवान तैयार दुख हंसके गोहरशाद यारों में थुप पे ऊंचा से de जवान स्प्रिंट अंगेलो ले नौकर यारों सों गोहरशाद इकना शुक्रिया ज़र के कोई बरकत लंगा अंगारी हकीकी माशूक पोशेज यंग कोई ज़रूरत में शुक्रिया ज़र वनंगा यंग कोई शितिया लज़बायों चेन न कोई ज़रूरत में ना परवरदिगार इज़्ज़त सुब्हान माशूक हकीकी पुनः मोशेशुक से खुद मारिफत चुक्स को मेहरबानी ज़र बस देखना फल्ला दिया मस्जिद पे हम फरियाद बिन गोबिन दुख से आखिरुल आमर बेहतरीन बंदगान खुदा को निकना मोमिन बंदक सो हकीकत लज्जत पो मन निकना स्नी कना मती नंगुस नंगते ठीक बस इबादत बना लज्जत पो खुदा शज़्द बाना इंसान बाला तरीन मकामात को निकले जैसे वक्त इंगतेस इबादत पो लज्जत पो नंगम पो देखना इंगतेस ज़रूर अज़ेक़नी फी हलावत ज़िक्रिक खुदाया यानी ज़िक्री मोहब्बत पो न हलावत पो मचा शेशु ودو شش پنا نچا دعا تام تبوس فیق تام تبوس انسان نال چس منا نمز تیسرا پارٹ پہ آنو محسوم ازمولت وأوضعني فيه لأداء شكرك بكرمك يري كرم اللطف كنا نچا يرس تغس بيوت بالنعمت كن شكر أداء بايت بتوفيق الحمد لله شكر يا الله زل ديجامن يلجام شكر يا الله زل ديجاس عمل ينبر بوشاسي عمل ينبر إلهي شكر زردتاس من اگر انسانی عمل بنا اگر انسان اس کری میت پو خدا زر بی جگرتنا کریش ناوس خدا زر بی چیزاتون نا کری کاوس خدا مول بیوت بی چیزاتون زر نا کری کما خدا سون زر بی جگاونی کتانا کری لقانا خدا بوز زر بی چیزات کن بنا دو این الحمدلله حقیقت سنین یعنی انسان شکر باید लेकिन ज़बान का शुक्र या अल्लाह ज़रे लसी ज़रिए का yang चीशी बेंचना जो इंसान ना शुक्र बसे وأوضعني فيه لأداء شكرك بكرمك خدا يا حقيقتك يا شكر أداء بايت بتوفيق دلزام ما تشاز دستيو مولين نتدي تيسرا پارت بكا چوتھے پارٹ پہ کا معصوم بولد واحفظني في حفظك وسترك يا أبصر الناظرين خدا یا دل زانو نتا گناه و معصیتی که نشتون سجوی علی نگرین چنون گناه و معصیتی که انسان شتون سجوی جسب و من کسب امیر المؤمنین که سوال بچه یا علی ابن ابی طالب رمضان الزلب نجس چی با یا مولا مولد نورو لزبان بسان زیاده خدا اشتیاری میاد بیاد پیچیز بو دل زانو بیانتز گناه و معصیت نه خدا میرن میاد پیچیزاتو نیکنه رانسوسوش تو مسجر شکه او دو چوی لیکن خدا ای رحمت پونه بزرگی پونه تو سنگیرین چنون چوغو چیگیز مولد اگر گناه پولا تریود پینا بویود پینا ینتان رانسوسوی چند دوک پا که راحت بوپا رانسوسوی چند دوک می دوک تو حدیث یانو گرد لو تکاشفتم لما تدافنتم اگر رانسوسوی بدی کن اگر رانسوسوی گناه کن اگر رانسوسوی معصیت کن نتغیان کن نعسیان خدا ظاهر بس گنما کتستنس پن سپنا ینتان دفن بس رانسوسو دفن بکمیت جوان لكن ده ستار العيوب ده رحمن رحيم که دعای کومیلی انگتس چی امیر المؤمنین دی الفاظ بار برسفوتی تحل شب جمعی جوا متس تلاوت بامتا كم من قبیح سترت خدایا تام تنی غنی نی گناه یرس بس سوح تغفى ما تشوزي الله وكم من جميل لست أهلا له نشرته
خدایا دونا یری جگه کلی جگه که یرز گناهون سور تخفا مچا چوش کلی جگه که دو بسان خلی یری مهربانی تام تدو خدا کم من جمیل لست اهلا له نشرت تام تک میونی باریان نی باری خوبی نیکی دموش پرگا تو میون لر تخفا دو که نیان متن حقیقت نیان دون متن که میونید وقتی نتو منا التماس دعا زه وقتی ایران تو منا التماس دعا زه لیکن نرا پتا یو نچی انزره نرا پتا یو نچی بات زره نرا پتا یو دیره درگاه هم تو یو دیامت لیکن ایرز ده حساب مهربان تو گران خدا که میونی باریان نی امیج پو چهره اور دمو چو شد وقتی میان نتو منا التماس دعا زه ایران تو منا التماس دعا زه دی رمضان ارزیان گناهی که نشتون سجویا گناه تیمت خدا از غتان رزن رزک خل مخل چوبی فرز گناه فرز تریما مجاز لکن نورو لس با ایمانی خوشبویت نورو لس بکن انسانی خوشبو هر جگه یونچه محک په هر جگه یونچه دوگانا پتا شد پیغمبر فیاقو سفر لس کیوته یود لغس یونس مدینه سلمه کلی نغله بنا سلمه نغله بنا کلی نغله بنا پیغمبر از گوت چوک و فسنا سلمه سلام بس زرد السلام علیک یا سلمه انی اشم من بیتی هذا رائحة اخی اویس القرن پیغمبر رحمتا للعالمین است مولد سلمه دیرینگی دی ننگ پیانا اویس قرنینگی فونو خوشبویون اندوک ده مومن پوی خوشبویون اینو کویان سیوت پینا سلمه حیران سو یا رسول الله ایران مدینه به حال یوت پین گنر تخفصون ده مومن پوی تریجیم پو دیرینگی ننگ دوک با سلمه اویس قرنی گنه ده خوشبویونس گنه ایمانی دیتیم خوبصورت بویونس خوشبویونس اویس قرنی پیغمبری عاشق این بپا پیغمبری فرستوخس کرد با قرن زر بیول پیانا زیزی کنه اجازت لنس یا زیزی نا پیغمبر سمس شید یا زیزی اجازت نا پیغمبر نتوکس لخصیات با زیزی زر بنا زیزی زرد بوسا یران نیسنی چینمی توکراین یران نیسنی رنچانین ای چینمی توکراین یران تغال لچانگا زیزی برداشت مد یران دخصا موتو اسون فیتو لخصیون بوسا فیتو لخصیون نسکیوت ہے اویس قرنی اوس مدینه لب پیغمبر باهر لسکیوت مد با سلمه مولد پیغمبر نمیون چسین مولد پیغمبر باهر لسکیوتین انتظار عیاب چی بسنا کوری زیزیز امر بس یود پنا فیتو قدون لنا لخص سکیوت دیکنا پیغمبر از مولد نا جنت تزیم چگی نان لیومد اویسی بجا اویسی بجا ایمان لخوشبویت لیکن غنی لبومت خدا از نتانز بس جا پیدیم لیکن از بس جا پی حد پودیا دنیا این دنیا تی کنن نتانسون اگر پاک کتو مچانا قیامت جا محشر گا میدون لنگتان شرمنده چچاسی خدایا پروردگارا دی رمضانی دی ایام دی سنون دی ایمانیام خدایا به حق محمد و آل محمد دی دعاش بکا معصومی زبانی کا جاری چکنی دعا کا تو این خدایا غچی باریان دی مستجاب چچو گیا اللہ دولا دی ایام کن دی لیالیون یا بہترین جبون اینا نیرین جن جوان نی فونو نستریمون خطاب بس زرد دی اوقاتون هدر ما چچو با غفلتی هم مجوکس با دعا بنجوکشا التماس دعا کنی انگا گناهگار ایتو جاکچا والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته